کاش سوره به نام پدر می بود که این گونه آغاز شود. قسم بر پنجه دستانت که بوی نان می دهد و قسم بر چشمان همیشه نگرانت. قسم بر بغض فرو خورده‌ات که شانه کوه را لرزاند. و قسم بر غربتت وقتی هیچ بهشتی زیر پایت نیست. زنده و سلامت باشند همه ای پدرانی در قید حیات بوده و شاد باد روحی تمام پدران عزیز که از این دنیای فانی به دنیای باقی رحلت کردند.